بیگمان هرم‌های سگانه مصر نام‌آورترین و برجسته‌ترین سازه‌های ساخته شده در دوران باستان می‌باشند که تنها بازمانده از شگفتی‌های هفتگانه جهان به شمار می‌آیند و تا کنون بسیاری از رازهای آنان برای ما آشکار نشده است. رودخانه نیل بنیادی ترین سبب پدید آمدن تمدن مصر باستان به شمار می آید، چرا که جلگه کرانه این رود بستر کشاورزی گسترده‌ای را فراهم می نمود که توان افزایش باشندگان این سرزمین را امکان پذیر می ساخت. این سرزمین در حدود 3150 سال پیش از میلاد به دو بخش پایین دست و بالا دست تقسیم می شد که به دست نارمر نخستین فرعون مصر به یک پارچگی رسید و یکمین دودمان پادشاهی در این سرزمین بنیاد نهاده شد. تا کنون 138 هرم در اندازه های گوناگون در مصر یافت شده است که بیشتر آنها در دوره باستانی مصر، یعنی میان سالهای 2600 تا 1500 پیش از میلاد ساخته شدند. کهن‌ترین آنها هرم پلکانی جزر می باشد که ساخت آن در سال 2620 پیش از میلاد پایان پذیرفته است. این بنا به گمان بسیاری کهن‌ترین بنای ساخته شده با سنگ‌های تراش خورده می باشد که هنوز هم استوار بر جای مانده است. سازه جزه نخستین تجربه مصریان برای ساخت هرم بوده است، چرا که سازه آن به شکل هرم کامل نیست و از 6 سطح تشکیل شده که بر روی هم و با اندازه های کم شونده قرار گرفتند. بلندای این سازه 62 متر بوده است که با روکشی از سنگ آهک سپید پوشانده شده بود. این بنا بر روی آرامگاه فرعون جزر ساخته شده بود که در دهلیزی در ژرفای 27 متری از روی زمین قرار گرفته است. آرامگاه در دو طبقه ساخته شده است که با سنگهای گرانیت سرخ پوشانده شدند. جایگاه اصلی در طبقه زیرین قرار داشت و ورودی محل دفن دریچه‌ای دایره مانند بود که پس از مرگ جزر آن را با تخت سنگی گرانیتی به وزن 3 تن مسدود کردند. اسنفرو در سال 2613 پیش از میلاد به قدرت رسید و چهارمین دودمان پادشاهی مصر آغاز شد. در دوران فرمان روایی او روش ساخت هرم پیشرفت فراوانی داشت و سه هرم مدیوم، هرم خمیده و هرم سرخ یادگار فرمان روایی اوست که در منطقه دهشور جای دارند. دهشور نام گورستانی پادشاهی است در کرانه باختری رود نیل که در 40 کیلومتری قاهره پایتخت مصر قرار دارد. هرم مدیوم به شکل نیمه کاره از دوران دودمان سوم به جای مانده بود که پس از هرم جزر ساخته شده است. معمار این دو بنا ایمه‌هوتپ دانشمند همه چیز دان مصر باستان بود. او در دودمان پادشاهی سوم مصر باستان و در دستگاه فرعون جزر در جایگاه صدر اعظمی خدمت می کرد. وی همچنین کاهن بزرگ نیایشگاه خورشید در ایونو بود. او نخستین معمار، مهندس و فیزیکدانی است که ما در تاریخ نامش را می‌دانیم. همچنین ایمه‌هوتپ از انگشت شمار کسانی است که پس از مرگ تندیسش ساخته شد، حالان که او از خاندان اشرافی نبود. اسنفرو هرم نیمه کاره مدیوم را به پایان رسانید و ساخت هرم تازه‌ای را آغاز نمود. این هرم
امروزه به سبب شکل ظاهریان هرم خمیده نامیده می شود، چرا که بخش زیرینان با زاویه 54 درجه رو به بالا می رود، اما در میانه راه این زاویه 11 درجه کم می شود و به 43 درجه می رسد. مصر شناسان سبب این تغییر زاویه را در هنگام ساخت واهمه سازندگان از نامتعادل شدن سازه در بخش بالایی آن می دانند و این گونه برمی آید که زاویه آغازین برای هرمی با آن زیربنا آنچنان زیاد بوده که در میانه های ساخت طراحان دیدگاه خود را تغییر داده باشند و برای جلوگیری از فرو ریختن بنا زاویه بالا رفتن آن را کاهش دادند تا بخش بالایی وزن کمتری پیدا کند. هرم سرخ از لحاظ اندازه سومین هرم بزرگ تاریخ مصر پس از هرم‌های خوفو و خفرع می باشد. به باور مصر شناسان این هرم نخستین تلاش مصریان برای ساخت هرم‌های واقعی با دیوارهای صاف بوده است. با آنکه دیوارهای این هرم در گذشته با سنگ‌های آهکی سپید پوشانده شده بود، به سبب برداشت این سنگ‌ها به دست مردم قاهره برای ساخت سازه‌های شهری، هم‌اکنون سنگ‌های شنی سرخ رنگ زیرانها در دید بازدید کنندگان قرار گرفته است. از این رو هرم سرخ خوانده می‌شود. خوفو فرزند اسنفرو پس از او فرعون مصر شد. خوفو برخلاف پدرش که فرعونی بخشنده و مردمدار بود، مردی خشن و فرمان روایی ستمگر بود. در دوران فرمان روایی 23 ساله او ساخت بزرگترین هرم تاریخ مصر یعنی هرم خوفو آغاز شد و پس از مرگ وی در سال 566 پیش از میلاد به پایان رسید. بلندای این هرم 147 متر بوده است که اکنون در پی فرایند فرسایش به حدود 137 متر رسیده است. هر ضلع قاعده هرم 230 متر طول دارد و در ساخت آن از حدود 2 میلیون و 300 هزار بلوک به وزن میانگین 2.5 تن به کار گرفته شده است. هرم خوفو بیش از 38 قرن بلند قامت ترین سازه دست بشر به شمار می آمد. اما با پایان پذیرفتن ساخت بنای کلیسای جامع لینکلن در سال 1311 میلادی تنها با 13 متر اختلاف این جایگاه را از دست داد. هرچند که هرم بزرگ نشانگر بالندگی مصر باستان به شمار می آید، اما از دوران فرمان روایی خوفو آگاهی چندانی در دست نیست. صده ها پس از فرمان روایی خوفو، هرودوت درباره او نوشته است: خوفو سرزمین مصر را دچار هر نوع بدبختی ممکن کرد. او نیایشگاه ها را بست و پیشکش قربانی ها را نزد رعایای خود ممنوع اعلام کرد و آنها را وادار ساخت تا بدون استثنا برایش کارگری کنند. اما امروز یافته های باستان شناسی برخی از گفته های هرودوت را به چالش می کشد.
چرا که در همجواری جیزه روستایی باستان یافت شده است که دیرینگی آن به بیش از 4500 سال پیش باز می گردد و به گمان برخی از باستان شناسان این روستا جایگاه زندگی کارگران ساخت هرم ها بوده است و آنها مزد خود را به شکل نان، گوشت و نوشیدنی دریافت می کردند. اما با این وجود ساختن چنین ابرسازه هایی بدون بکارگیری نظم و خشونت در اندیشه نمی گنجد. مصریان باستان به زندگی پس از مرگ باور داشتند و هرم در واقع آرامگاه ابدی و محل زندگی فرعون پس از مرگ او به شمار می آمده است. از آنجایی که گنجینه فرعون نیز همراه با او در هرم قرار داده می شد، راه های ورود به آرامگاه ها بسیار پیچیده و تو در توست و دام های فراوانی در این مسیر قرار داده شده است. از این رو برای محفوظ نگه داشتن رازهای بنا، شمار بسیاری از سازندگان و مهندسین آن در همین راهروها کشته شدند. مومیایی این فرعون هرگز یافت نشده است و با وجود عظمت و شکوه هرم، قایق بی همتای تشییع جنازه و اشیای شگفت انگیز مراسم خاک سپاری که از خوفو به جای مانده است، تنها پیکره بر جای مانده از چهره او یک تندیس آج 10 سانتی متری است. هرم خوفو دارای 3 آرامگاه می باشد. اتاق نخست آرامگاه فرعون، اتاق دوم جایگاه ملکه و اتاق سوم نیز برای ردگم کردن دزدان هرم ساخته شده است. دومین هرم بزرگ مصر و پیکره ابوالهول در زمان فرمان روایی خفرع فرزند خوفو ساخته شد. اسفینکس، غول افسانه های مصر باستان، آمیخته ای از انسان و حیوان با پیکری از شیر همراه با بالهای عقاب است. این موجود افسانه ای کسانی را که موفق به حل معمای او نمی شدند از بین می برد و در دید مصریان باستان نماد آفتاب شناخته می شد. اسفینکس بزرگ از صخره یک پارچه تراشیده شده است و بلندای آن 20 متر و درازای آن 70 متر می باشد. ابوالهول بزرگترین پیکره سنگی ساخته شده در جهان می باشد که هنوز هم استوار بر جای مانده است. به باور مصریان او نگهبان اهرام ساخته شده در جیزه بود. پس از چیرگی اعراب بر مصر، نام اسفینکس را ابوالهول نهادند که در عربی به معنی پدر وحشت است. هرچند هرم خوفو بزرگترین هرم در میان هرم‌های سگانه است، اما خفرع سالم‌ترین شکل هرمی را در میان این سه هرم حفظ کرده است و نوک هرم از دیگر هرم‌های دشت جیزه سالم‌تر باقی مانده است. پس از خفرع فرزند او منکور به تخت نشست و در دوران منکور سومین هرم بزرگ جیزه نیز ساخته شد. او واپسین فرعون قدرتمند دودمان چهارم شناخته می شود، چرا که فرعون پس از او تنها 5 سال فرمان روایی نمود و قدرت به دست دودمان پنجم رسید و اوسرکاف فرمان روای مصر شد. هرم های سگانه جیزه بیش از 4500 سال است که به تماشای تاریخ ایستادند و مردمان و فرمان روایان بیشماری با دیدن آنها نفس در سینه حبس کردند. اما آنها نه حاصل قدرت فرعون ها بلکه برآیند تلاش کارگران و دانش مهندسان زمان خود بودند که سر بر سپهر افراشتند.